سلام رفقا، من آرش آروینم. این ماشینی هم که دارم باش رانندگی میکنم خودروی یواز پیکاپ. فاکتور بگیرید، بالاخره شما خیلی مدت طولانیه که توی بیابونا هستی و خیلی از من جلوتری، اما پاتریوت ماشین خوبیه. این پیچ آخر رو که رد میدی سمت راست یه جاده خاکی تازه هم به صورت خیلی مخدوش نوشته شده هورمن کشید، اونو باید بریم. خب حواست باشه رد ندی. ببین چقدر دهنا شده اندازه جو آب، چه آبی توی منطقه می اومده و الان اینقدر کم شده. واچاو مثل این روستا هورمکه که دقت بکنید باز تو روستا به جز چند تا خونه بقیه دیگه همه تقریبا نوسازن. تو بعد از نهار دقیقا از وسط همه باید یه رد بشید. اینجا کسی زندگی میکنه؟ الان نه، آخرین خونه جلو سمت راست 20 سال پیش استفاده میکردن که دیگه الان کسی زندگی نمیکنه. ببین چقدر عجیبه، اینجا پر از انرژیه.
معمولا از سمت پاکستان و هند میومد و پارچه داخل ایران، همین جاده ادامه داشت میرفت به سمت خوست، از اون طرف میرفت به سمت ترکمنستان. دوباره دور زدیم به خاطر اینکه ماشینای سواری تپیدن، تپه کردن. داریم میریم کمکشون کنیم. صدای منو از کلوت‌های شهداد میشنوید. بریم. بریم رکاب سوارشی بریم. اینجا قسمت عمومی کلوت‌های شهداده که اکثرا اتوبوس و ماشینای سواری میومدن میستن و حتی ماشینایی که تو دیفرانسیل ولی جایی که بلد نیستن همینجا وای میستن. اینجا دقیقا شمالی ترین و غربی ترین نقطه کلوت‌های شهداده و اون جلو که جاده بعد از دکلاندن میبیچه سمت راست، ما دیگه میفتیم شمال کلوتا، یعنی شمالی ترین نقطه کلوتا روی جاده و توی کویر ما هستیم. به سمت شرق حرکت میکنیم، کامل عرض کلوتا رو جاده آسفالت میریم و از سمت شرقشون، شمال شرقیشون وارد میشیم که برسیم به سمت زبان ما. که باید لاستیک رو کم بکنیم.
رو داریم طی میکنیم. همونطور که مشاهده میکنید اینقدر مسیر همواره که همسر عزیزم گوپرو به پیشونی خودش بسته که شاید بتونه این دشت قشنگ رو بیشتر به شما نشون بده. همونطور که مشاهده میکنید برای اینکه بتونیم به راحتی و آسونی این دشت زیبای سرسبز رو طی کنیم فرمون رو باید 10 دقیقه بگیریم. بله درسته. از نشونه های حرفه‌ای بودن Thousand years later. بعد وقتی سرعتش میرسه رو مرز 40 شنو روی زمین جارو میکنه و میاد رد لاستیکا رو پر میکنه و برای همینه که این منطقه همیشه رد لاستیکا پاک میشن تو قسمت ها ماسه‌ای. ولی تو قسمت زمین صفر چون ماسه وجود نداره احتمال این که به رد لاستیکا بیشتر بمونن هست. یه فنر ضعیفه یه تشله من میگیرم میذارم. وقتی که شما اینا شلنگو بالا پایین میکنی باعث فشار بنزین بره داخل بنزین و هوایی رو که هسته خارج میکنه و دیگه بنزین ادامه پیدا میکنه میره. الان اینجا رو یه خورده الان سخت بخوای درش بیاری چون خفنی؟ خیلی دوست دارم کبیر نوردم. عالیه دیگه. پتانسیلش رو که دارین امکانات هم که دارین. کور خدا چی میخواد؟ یه زن کمی نور. Welcome to night camp. تا فردا اینجا میمونیم؟ ایول. اگر آتش است یارد تو برو در اون همی سوز به شب فراق سوزان تو چشم باش تا روز تو مخالفت همی کش تو
موافقت همی کن. چو لباس تو درانن تو لباس بس میدوز. تو مگو همه به جنگند و ز صلح من چه آید. تو یکی نهی هزاری تو چراغ خود برافروز. که یکی چراغ روشن ز هزار مرده بهتر. که به هست یک قدر خوش ز هزار قامت کوز. اگر آتش است یارد تو برو در اون همی سوز. به شب فراق سوزان تو چو شمع باش تا روز. تو مخالفت همی کش تو موافقت همی کن. چو لباس تو درانن تو لباس بس میدوز. تو مگو همه به جنگند و ز صلح من چه آید. تو یکی نهی هزاری تو چراغ خود برافروز. که یکی چراغ روشن ز هزار مرده بهتر. که به هست یک قدر خوش ز هزار قامت کوز. آقای شاکری ازتون ممنونم که ما رو آوردید اینجا. بریم آقا. کاتاف نداره. من فکر میکنم اگه کاتاف داشته باشه و راننده یه احساس بکنه که یه جاهایی شما حد اکثر داری بهش گاز میدی خیلی خوبه. شما گازو میگیری دور موتور میاد بالا رو قرمزی همجور ثابت میمونه. از بیرون که ماشین نگاه میکنی شکل جذابی نداره ولی رانندگیش نسبت به قیافش خیلی بهتره. من خلاصی فرمونشو تست کردم، خلاصی نداشت، خوب بود، ترمز خوبی هم داشت. با توجه به 2700 میلیونش به نسبت حالا هایلوکس بخوایم مقایسه بکنیم واقعا حرفی برای زدن نداره. فکر کردم شیشه ماشین کثیفه، یه دو بار آبپاشو زدم، آبی نپاشید، حالا به نسبت ماشین خودم می‌خواستم مقایسه کنم ولی آب اومد روی برفا کنم. ولی دیدم نه، اشکال از شیشه نیست، شیشه تمیزه. داخل خود شیشه یه سری نوارها هست که واسه شیشه گرم کنه. عملاً حالا واسه ایران با توجه به شرایط آب و هوایش اصلا چیزی در نخوره و چشمو واقعا اذیت می‌کرد. من واقعا چشمم اذیت می‌شد و دیدمو محدود کرده و رقیب سفت و سختی با ماشین‌های چینی جدید داره. چون چینی‌ها واقعا زیبا و جذابن. حالا موندم که این ماشین رو چجوری میخوان نجات بدن. دلیل اینکه تپیدی چیه؟ بالاخره ماشین رو ما یه تلس می‌داریم، اعتقاد قلبی ما تو لرستان. وارد ریگ یلان میشی اولش یه بار که گیر کنی دیگه گیر نمی‌کنی. به من خاطر گفتم این قبحش اینجا بریزم، خروس و دم هجله، نه گربه بود، گربه رو دم هجله بکشم که دیگه بقیه‌اش مشکلی. خب حالا شما بستگی داره آرمان چی میگه. ببینیم آقای شاکری از رانندگی بلده. برو ببینم. شما وقتی راهنما داری و راهنما خط لاستیکو میندازه، شما باید خط لاستیک اون اون خط لاستیک منه شما نرسته. ایشون واسه خودش یه رد جهه رضا واسه از این ور بیارن. یه شورکات داره که بله. گهی زوم به پشت و گهی
پشت بزین. هایلوکس تپیده یا به قول معروف تپه کرده و جواد داره کمکش میشه تابه و آرش رو نگاه کنید که چه با قدرت و افتخارآمیز داره تماشا میکنه. آدمایی میبینیم که سالی 200-300 بار میان کبیر ولی تو چند ثانیه غرور میگیرشون ماشینشون گیر میکنه. خب از اینکه هایلوکس رو نجات دادی و این ماشین خیلی لذت بردم. الان که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم یه سفر 3600 کیلومتری با این ماشین رفتم به همراه همسرم مینا. همینطور که دارم از سفر برگشتم و دارم ماشین رو میبرم تحویل نمایندگی 246 آقای طباطبایی به دمشق، گفتم براتون یه ویدیو ضبط کنم که توش هر چیزی که دوباره، یعنی راجع به ماشین قبلی که براتون حرف زدم، یادتون میاد تو فیلم دقیقا همینجا بودن، ای کلکای زرد، هر چیزی که قرار شد توی این ماشین حس کردم و بهتون بگم. آقا راجع به کیفیت قطعات و اینا حرف نزنیم. تو ماشین قبلی گفتیم پلاستیکا به درد نمیخوره، داشبورد مزخرفه، سپر جلو پنجره اینا به محض تصادف از بین میره. یعنی ماشین رو خریدی اولین کار سپر عقب و جلو آفرودی. خدمت شما عرض شود که ماشین 2 تا صندلی فوق العاده راحت در قسمت جلو داره. این ماشین چون خودرو پیکاپه قسمت عقبش از ماشین پاتریوت، اونی که اتاق داره، کوچیک‌تره. به خاطر همین فضای پای صندلی عقب در این ماشین کوچیک‌تر از اون یکی ماشینی که اتاق داشت پشتش. در وانت کوچیک‌تر از خودرو استیشنه. گرمکن صندلی عقب داره، گرمکن صندلی جلو رو داره. کلا قسمت عقب راحت نیست اما جلو فوق‌العاده راحت. ماشین تکوناش از اون اتاق داره خیلی بیشتره تا جایی که شما بار میذارید. ما زمانی که سفر لوتمون شروع شد اومدیم 120 لیتر بنزین گذاشتیم تو قسمت وانه. نرما یه نرم خوب شد و من لذت بردم. اما توی لوت بنزینه رو سوزوندیم، برگشتنی انقدر تکون خوردیم که مینا گردنش درد گرفت. وانت پیکاپ یواز زمانی برای شما میتونه جذاب باشه که به محض اینکه خریدیدش کامل دمپینگش کنی، یعنی هم عایق صوتی هم عایق حرارتی. کجا؟ معلومه، بوتیک گاراژ. بعد از اینکه دمپینگش کردید زحمت میکشید کیت ارتفاع میبندید زیرش، کیت حرفه‌ای میبندید زیرش و این کیت قطعاً آیرون منه، چون آیرون من تو ایران شعبه داره و محصولات متناسب با این خودرو رو هم داره، هم جلو هم عقب. بعد از اینکه تموم شد زحمت میکشید لگن عقب رو ور میدارید و این که میگن لگن ماشین رو ورداری اتاق بذاری غیر قانونیه، نه غیر قانونی است، کاملا قانونیه. فقط روزی که میخواد بفروشید توی تعویض پلاک ماشین باید با حالت استاندارد کارخونه برگرده. بعد از اینکه دمپینگ انجام دادید کیت آیرون من هم بستید، میاد لاستیکاش هم عوض میکنه، چون لاستیکایی که زیر این ماشینی که شما تو فیلم دارید میبینید لاستیکای فابریک نیست، عوض شده. ماشینی که شما میخرید قطعا لاستیکای کوچولوتری داره، اینا هم عوض میکنید. هر گلی که دوست دارید به سر خودتون میزنید، هر چقدر پول بدی آش میذارید دیگه. میتونید لاستیک جفتی 20 میلیون تومان بگیرید، میتونید لاستیک جفتی 6 میلیون تومان. اینا که تموم شد زحمت میکشید ماشینتون رو به شرکت آفاکو میگید لگن رو بردار برام یه اتاق کامل درست کن. اگر نیتتون اینه که از این ماشین به عنوان خودروی مسافرتی استفاده کنید این کارو بکنید. بعد یه اتاق واسهتون درست میکنه میذاره روی ماشین. قیمت اتاقاش هم فکر میکنم 58 تا 60 میلیون تومان میشه. ببین خیلی از من اومدن پرسیدن که آقا آرش برای سفر ما چه تجهیزاتی لازم داریم؟ من اومدم بهت گفتم آقا جک هایلیف بذار تو ماشینت. خب تو وقتی پراید داری جک هایلیف به چه دردی میخوره؟ پس باید بری سفر، تو سفر مشخص بشی که به چه وسایلی احتیاج داری. از اینجا ما رفتیم لوت. توی لوت باد لاستیکا رو کم کردیم، ماشین دنده کمک سبکش، کمک سنگینش، همه چیز خیلی خوب کار کرد. اما
یه آپشنی داره این ماشین، سیستم ضد لغزش. این سیستم داشت منو به کشتن می‌برد. میدونید توی رمل‌نوردی یه جاهایی شما مجبوری بری توی شیب، ماشینت کج حرکت کنه که اصطلاحاً بهش میگن شیب ارزی. این ماشین سیستم ضد لغزشش با فشار دادن یه دکمه خاموش میشه. زمانی که این سیستم خاموش میشه به صورت اتوماتیک تو سرعت 80 کیلومتر به بالا دوباره روشن میشه. من این نمیدونستم. قبل از ورود به کاسه ما اینو خاموش کردیم، گازشو گرفتیم، تو سرعت 140-50 تا رفتیم تو شیب. توی شیب که دیگه ماشین قرار بود ارزی بره و سرعتش شروع میکنه کم کردن و باید با دنده معکوس جبران بکنی توان موتور رو، یهو من دیدم سیستم ضد لغزش گاز ماشین رو خفه کرد. گازو قطع میکنه که شما بتونی چیکار کنی؟ ماشینت لیز نخوره. ما داریم الان نزدیک بمیریم، چرا گازو قطع کردی؟ تا من به خودم بیام تمام بدنم تیز عرق شد از استرس چپ کردن، چون میدونی اگه سرعت توی شیب ارزی کم بشه شروع میکنی قل خوردن و چپ کردن، ملق تا برسی پایین معلوم نیست کدوماتون زنده بمونی. با یه بیچارگی ما ماشین رو برگردوندیم و این شد سیستم استرس‌زای وجود من از این ماشین به جز این هیچ ایرادی پیدا نکردم. نمیدونم میخواد بخرید میخواد نخرید، اصلا تبلیغ نیست، من فقط تجربه مسافرت خودم با این ماشین دارم در اختیارتون میذارم. این ماشین نسبت به اون استیشنش مصرفش 3 لیتر کمتره. اون 118 میسوزون به صورت ترکیبی، این 115 میسوزون قیافه اون باشه. چون من خودم با اینکه رفته بودم سفر میگفتم این خیلی باحاله، بعد روز آخر که برگشتم دوتاشون کنار هم دیدم فهمیدم نه اینم خیلی باحاله. قیمت این ماشین 850 میلیون تومان، یعنی از استیشنش 30 میلیون تومان ارزان‌تر. آها یه چیزی یادم افتاد توی سربالایی زمانی که ماشین تمایل داره دنده عقب بره، پات رو کلاجه، یه پات هم رو ترمز دیگه، درسته؟ ماشین دنده‌ای. بهت 4 ثانیه وقت میده پاتو از ترمز برداری بذاری روی گاز. بعد از 4 ثانیه ترمز ول میکنه، ماشین عقب میره. یعنی شما هرگز استرس اینو نداری که ماشینت قرار عقب بره توی سربالایی یا هر چیزی. خفن نیست، خداییش خفن نیست. کروز و اینا رو که بهتون گفتم، سیستم صوتی ماشین کیفیتش بد نیست، اما توی بلند مدت باند جلو سمت شاگرد این حالت نیمه پارگی پیدا کرده، گزگز میکنه. یعنی اگر سیستم باز هستی، سیستم صوتی این ماشین به درتون نمیخوره. تو سفری که با پاتریوت استیشن رفته بودم شمال. وقتی شمال میری منظره نسبتا رنگ تیره داره، آسفالت، سبزی جنگل، آسمون ابری. توی این تیرگی خطای المنت شیشه جلو من اصلا اذیت نکرد، یعنی اصلا نمیدیدمش. تو سفر جنوب نسبتا همه چیز روشن‌تره، کادر خاکی رنگ، یعنی دشت، کویر، آسمون سفید. و توی این سفر المنت‌های شیشه جلو من اذیت کرد قشنگ. توی فیلمایی که با گوپرو گرفته شده از داخل ماشین اینو کامل متوجه میشید که شیشه جلو آزاردهنده است. کولر این ماشین واقعا معرکه بود توی سفر. کل سفر من صبح که روشن میکردم حدود 800-900 کیلومتر ما توی کویر رانندگی کردیم. برای اینکه خاک نیاد توی ماشین کولر روشن میکردم، شیشه ها بالا بود. حالا این توی رملا میرفتیم، شیب ارزی میرفتیم، قیف میرفتیم، تون میرفتیم، آروم میرفتیم، همه اینا زمانی بود که کولر ماشین روشن بود. تو دمای 58 درجه یه جا صدای سوپاپا اومد، اصطلاحاً بهش میگن ناک زدن. همین جون بفرمایید، خوشحال میشم نظرتون رو به صورت کلی راجع به این ماشین بدید. ماشین وقتی سوارش بخوای بشی خیلی بزرگه، یعنی نسبت به بقیه شاسی بلنده موقع سوار شدنش این مقداری باید فکر بکنی که سوارشی، یعنی نخوری به در، نخوری به صندلی و اینا. ولی وقتی سوار میشین ارتفاع خیلی جالبیه، یعنی خیلی دیده خوبی داره، اعتماد یه احساس امنیتی بده. امنیتی. بعد ماشینم خیلی سفته، یعنی از دور که میبینیش مثل ماشینای خیلی جدید که حالا بهشون میگن پلاستیکی نیست، درسته یه چیزایش پلاستیکیه ولی سفت قشنگ. خیلی هم میگن که ما با 850 میلیون تومان چه ماشینی میتونیم بگیریم، این یا بهتر از این. آره به نظر منم اگر خوش شانس باشید و هایلوکس تمیز پیدا بکنید خیلی بهتر از این. چند نفر خوش شانسن؟
اما چند نفر خوش شانسن. ما یه هایلوکس 2008 با قیمت 900 تومان الان 200,000 کیلومتر کار کرده. چرا کارخونه میاد میگه گارانتی 150,000 کیلومتر یا 5 سال؟ چرا اینو میگه؟ به خاطر اینکه شما قطعاتت مستهلک میشه. بعد از 200,000 کیلومتر تموم کار ماشین. حالا ما اینجا تا 500,000 کیلومتر تازه میریم واسه اوورهال که یه لحظه همین بذار یه بغل ببخش منو ببخش ارادت عذر میخوام ازت. فدای تو اینقدر خوشگل بود نتونستم. نوکرتم. این چیه جدید؟ یوازه. سلام. چی اسمش؟ یواز. چی؟ یواز. یواز؟ روسه. دیزله نه؟ نه بنزینه. بنزین چند؟ صفرش 850. از کدوم کمپانی؟ سروش دیزل. سروش دیزل. آره. خوبه راه میره؟ آره. خوبه. عجب سختی داره. آقا خیلی خوشگله، ما ندیده بودیم. نوکرتم. بپرسیم. فدای تو بشم. خب امین جون نظرت راجع به زیربندی این ماشین چیه؟ من به اندازه شما سوار این ماشین نشدم، ولی به اندازه که بتونم تشخیص بدم زیر این ماشین در آینده چه اتفاقاتی براش میفته و الان حالش چطوریه سوار شدم میفهممش. زیر این ماشین برخلاف خیلی از ماشین‌های جدیدی که کراس اوور هستن یا حالا آفرودی هم حساب میشن، به صورت سالید هست. دیفرانسیل ها یک تیکه هست. در حقیقت سوپر آفرودی ها دارن با دیفرانسیل سولید تولید میشن. این ماشین زیربندیش خیلی توان داره تو آفرود، به این راحتی ها خراب نمیشه و خیلی بیشتر از ماشین هایی مثل ماشین چینی که الان اومدن و حتی دنده سنگین دارن میتونی ازش کار بکشی. دیگه دیدید دیگه توی خیابون یه اعتماد به نفس خوبی داره، آدم خوششون میاد از قیافش، میان نگرد میدارن با حرف بزنن، از ماشین سوال میپرسن آقا این چیه؟ برای من اصلا مهم نیست که شما چه ماشینی میخرید، اما برام مهمه که شما ماشینای خوب سوار بشید، رانندگی بکنید، مسافرت برید، اشغال بکنید، ما بریم ماشین رو بدیم به صاحبش. خیلی دوست داشتم که تا این فیلم از چند شرکت سازنده‌ای که تو ایران فعالیت دارن مثل جک، مثل آمیکو بخوام که به من ماشین بدید، همینطوری صادقانه باهاتون برخورد میکنم، با ماشینتون برخورد میکنم، همونطور که ایرادات یواز رو همه رو ریختم تو دایره، همه رو گفتم، تعریفش هم کردم و خیلی ها رو حساب حرف من منصرف شدن از خریدن این ماشین یا مطمئن شدن و رفتن خریدنش. دوست دارم شماها رو هم به این چالش بکشم، اگه دوست دارید و از تولیدات خودتون مطمئن هستید ماشینتون رو هم بدید. قول نمیدم سالم برش گردونم، اما تلاشم میکنم که سالم برگردونم. امیدوارم از این فیلم لذت برده باشید. کاری ندارید. خداحافظ.